سعی کنید خب ما امین جمع میں این جمع رو مشتمل کنم جی پی دیت رو مشتمل کنم دات ام سی رو مشتمل کنم سعی کو خب ما میگم امی ما امین جمع سیتینگ ما میم سعی این جمع میم پیکچر دا پیکچر امین جمع ایرا سعی و امین جمع ایرا انتخاب میکنم ایرا سعی و ایرا سعی کو ای بسیار کلان آمد امین جا رایت کلیک میکنم سعی رایت کلیک کو پرسونالایز بیا دا پرسونالایز امین جمع میم ایرا سنتر انتخاب میکنم سنتر دمابین شد سعی خو یک نفر میای امی عکس تبدیل میکنه امی عکس چی میکنه تبدیل میکنه ما میگم ایتو یک کار میکنم که امی عکس بیخی چی شوه تبدیل نشوه صحیح است فهمیدی این عکس مثلا نفر میای این عکس خوش میکنه ببینین امو عکس چی شد امو عکس چی میشه تغییر میخوره اگر ما بیام اینا ما کلان میکنم امی جا بیا میگم امی عکس چی شوه باید باشه سعی کو ایچی طور میشه باز امی جا باز رایت کلیک کو امی جا بیا پرسونالایز بیا صحیح پرسونالایز دا پرسونالایز امین جمع میں ایرا انتخاب میکنم و ایرا چی کو کلوز کو وقتی که ایرا کلوز کردی باز امین جمع میں استارت مینو باز امین جمع میں جی پی ڈیٹ ڈاٹ ام سی صحیح است ایرا انتر کو وقتی که ایرا انتر کردی باز امین جمع میں ایرا ما کلان میکنم و امین جمع میں ایڈمنسٹریٹر ٹیمپلیٹس و ڈیسکٹاپ صحیح باز امین جمع ڈیسکٹاپ دا ڈیسکٹاپ امین جمع میں چیرا آفرین ڈیسکٹاپ چی ڈیسکٹاپ wallpaper کلیک کو صحیح وقتی که ڈیسکٹاپ wallpaper کلیک کردی این جبه انیبل باز همین جبه ایرا کلوز کو و ایرا ما پایین میکنم همین جبه ما دس پی سی دا دس پی سی همین جبه ما کدام ده دی دا دی همین جبه پیکچر بیا دا پیکچر ایرا انتخاب میکنم کدام عکس مثلا همین جبه ای عکس اول خواهی نامش کلان نام است اینجا یک نام میتم مثلا چی نام میتم مثلا عمر صحیح است عمر این امین جمع ای عمر د کدام جه امین جمع او عمر صحیح است کجاست هم این عمر د امین جمع رایت کلیک کو پراپرتیز بیا د پراپرتیز ایرا کاپی کو کنترل سی چی گرفتم آفرین کنترل سی بنام ای پیکچر بنام چی است بنام عمر است نه علی میم کجا میم و امین جمع ایرا انتخاب کو وقتی که ایرا انتخاب کردی باز همین جا بیا ایرا انتخاب کو و ایرا کنترل وی کو وقتی که کنترل وی کردی همین جا بیا سلش صحیح است اینجا او پیکچر بنام چی بود اینجا نمشته کو عمر نمشته کو عمر صحیح و دات جی پی جی عکس بود نه همین عکس چی رقم بیایا فیل بیایا فیت بیایا اسکریچ بیایا ما میگم همیشه چی بیایا سنتر بیایا یا فیت بیایا صحیح فقط ایرا اپلای کو اوکی کو باز همین جبه ایرا کلوز کو وقتی که امی ایرا پالیسی را چی میکنی صحیح است اپدیت میکنی اینجا ما میم چی نمشته کو جی پی اپدیت صحیح است جی پی چی نمشته کو جی پی اپدیت وقتی که جی پی اپدیت نمشته کردی باز همین جبه صحیح است اینجا یک چند سکند میگیره میگه این سکسسفول شد باز در این وقت چی میکنی کامپیوتر چی کو ریستارت کو وقتی که ریستارت کردی امو عکس چی میشه همینجا همراه تو میایه او را باز کسی تغییر کرده نمیتونه نفر میایه کجا میایه پرسونالایز میایه وقتی که پرسونالایز آمد مکمل پرسونالایز کلیک میکنه در پرسونالایز که کلیک کرده امو عکس تابال نامده خو امو پالیسی چی شد تطبیق شد عکس که کامپیوتر ریستارت نکنی نمیایه این باز تغییر مغیر نمیخوره تغییر میشه مثلا تغییر میخوره نه نمیتونیم با استاد سافتویرها و دیگه چیز میشه توسط سافتویر می خود چیز ضرورت است که در ویندوز یک چیز باشه سافتویر صحیح است صحیح تغییر نمیخوره میخوام که او را پس چی کنم پس او را جور کنم همینجا ما چرا نمشته میکنم آفرین جی پی ادیت نمشته کو جی پی ادیت دات ام سی و ایرا اوکی کو وقتی که ایرا اوکی کردی باز همینجا بیا ادمنستریتیو تمپلیٹس و ڈیسکٹاپ ما در ڈیسکٹاپ شاب صفحه اگین ڈیسکٹاپ و امین جمع چرا آفرین ایرا کلیک کو و این جمع ناٹ کنفیگر ایرا اپلای کو اوکی کو و ایرا